سلام از یک جستجوگر به همه جستجوگران عزیز. امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید رود رو تماشا میکنید. ازتون خیلی خیلی ممنونم. این قسمت 27م رود هست و در واقع قسمت 7م سریالی به نام پدران غایب فرزندان گم شده هست و اسم این اپیزود از این سریال هست سرزمین مادران. تو این قسمت علاوه بر کتاب رابرت بلای که کمکمون کرده تا اینجای سفر بریم، دو تا کتاب دیگه راهنمای ما هستن. دو تا کتاب خوبه دیگه. یکیشون اسمش هست زنانگی از دست رفته، نوشته آقای رابرت الکس جانسون، ترجمه خانم ساره سرگلزایی از انتشارات بنیاد فرهنگ زندگی، و دیگری هم کتاب شفای رابطه دختر با مادر، نوشته خانم اولین سیلتن بازوف، ترجمه خانم سارا کهربایی و باز هم از انتشارات بنیاد فرهنگ زندگی. اینو بگم که تو این قسمت من در واقع برای اینکه در مورد موضوع بسیار ظریفی میخوایم صحبت کنیم، سعی میکنم که بیشتر از روی متنی که با استناد به کتاب ها نوشتم بخونم و در واقع نقش من تو این قسمت بیشتر چسب و قیچیه، برای اینکه انقدر این موضوع ظریفه و انقدر دقیق باید منتقل شه که من سعیم اینه که دخالتم رو تو انتقالش به کمترین میزان کاهش بدم. برگردیم به قصه و خلاصه موضوع رو ادامه بدیم. گفتیم که پسرک نتونست در حضور پادشاه اون چیزی رو که باید انجام بده و از قصر اخراج شد. سرآشپز دلش به حال پسرک میسوزه. با باغبان که دوستش صحبت میکنه و میگه این پسر یکی از اقوام ماست و ازش میخواد که به پسرک به عنوان مثلا یک شاگرد باغبان یک کاری رو در باغ قصر بده و اونم موافقت میکنه. حالا پسرک کار باغ میکنه و با طبیعت آرام آرام عجین تر میشه. آبیاری میکنه، درخت و بوته میکاره، با باد و باران و طوفان و ابر و خورشید و خاک و ماه پیوند برقرار میکنه. این پیوند قرن‌هاست که یکی از گمشده‌های انسانه. پیوند با روح طبیعت که تو همه فرهنگ‌ها و سنت‌ها به صورت یک زن یا به صورت کهن الگوی مادر تجسم شده و تصویر شده. یه زمانی قرن‌ها پیش این پیوند برقرار بود. یه وقتی دل هر ذره رو که میشکافتی آفتابیش در میان میدیدی و بشر در واقع با زمین که مادر بود و جان تمام موجودات از اون در واقع تغذیه میشد در پیوند بود و هم نیازهاش رو تأمین میکرد و هم در آغوش این مادر زمین التیام پیدا میکرد. اما انسان آرام آرام بیشتر و بیشتر خواست. انسان خواست که بر کل این طبیعت استیلا پیدا کنه. خواست فرمان روای بلا منازع همه آنچه که هست بشه و یک مانع بزرگ سر راهش بود. جهان جان داشت و انسان برای اینکه بتونه این طبیعت رو سلاخی کنه و استیلا و سلطه پیدا کنه بر طبیعت، باید این جان در طبیعت رو انکار میکرد. انسان همیشه با توجه به پدیده‌های طبیعی احساس خویشاوندی با در واقع پدیده‌ها احساس میکنه. این احساس که من و خاک گلدون با هم قوم و خویشیم رو حس میکنه. اما این پیوند رو باید انکار میکرد، باید از یاد میبرد، بعد مثلا جانی که در درخت ها بود رو نادیده میگرفت برای اینکه بتونه میلیون ها اصل درخت رو بدون احساس خاصی قطع کنه. از اینجا در اسطوره های انسان ها و اقوام مختلف از حدود 3000 سال پیش ما میبینیم که تغییراتی رخ میده و عملا انگار مادر از همه این اسطوره ها تبعید میشه. انگار از کل جهان، از کل طبیعت مادر یا اون جان در این پدیده ها انگار تبعید میشه، بیرون کشیده میشه. انگار با سرنگ اون آفتابی که درون هر ذره دیدیم رو خارج کردیم و همش رو به جایی بیرون جهان فرستادیم. حالا معنا و جان رو از طبیعت بیرون کشیدیم. حالا دیگه درختان فقط اسکلت های بلوراجین شدند. زمین دلمرده، سقف آسمان کوتاه، غبارآلوده مهر و ماه. خلاصه بگم از اینجا زمستان شد. حالا اما پسرک در باغ یک توجه آگاهانه و توأم با مکس رو نسبت به طبیعت داره تجربه میکنه که این یک پیوند قطع شده رو دوباره داره بازسازی میکنه و این مرحله بسیار مهمیه. اما چیزهای دیگری هم در راهه.
یک روز از روزها که پسرک گرم کار بوده، خسته به درختی تکیه میده و دستمال سرش رو از سر بر میداره تا سرش هوایی بخوره. آفتاب به موهای طلایی پسرک میتابه. بازتاب این نور از میان برگ‌های درختان باغ قصر عبور میکنه، از پنجره بسته اتاق غمگین ترین شاهدخت جهان رد میشه و صورت شاهدخت رو که در گوشه‌ای با زانوهای بغل گرفته اندوهگین نشسته نوازش میکنه، او رو به سمت پنجره میکشونه و شاهدخت انتهای باغ یک پسرک با موهای طلایی میبینه که تکیه داده به درخت. شاهدخت مدت هاست در اسارت اندوهیه که نمیدونه چیه و دل و دماغ زندگی کردن نداره. مدت هاست در اتاقش خودشو حبس کرده، اما انگار چیز خاصی در این پسرک دیده و حس کرده. به باغبان رو احضار میکنه و بهش دستور میده به پسرک، یعنی به شاگرد باغبان، بگه که یک دسته گل از باغ براش بچینه و بیاره. پسرک اینو که میشنوه خوشحال میشه. شاهدخت رو از دور دیده بوده، گاه به گاه، و همیشه تحسینش کرده بوده، اما به خودش اجازه نمیداده که جلو بره و حرف دلش رو بزنه و حالا میتونه شاهدخت رو ببینه و خدا رو چه دیدی. پسرک نه یک دسته گل، بلکه یکی از زیباترین گلهای زنده ریشه‌دار وحشی رو با خاکش میبره برای شاهدخت و این اولین دیداره. شاهدخت گل وحشی زنده رو در دستان پسرک که میبینه مطمئن‌تر میشه که اشتباه نکرده، که پسرک انسان ویژه‌ایه. بهش میگه من میدونم که تو موهای طلایی داری. قلب پسرک میتپه، به شاهدخت نگاه میکنه. چه چشمهای زیبای غمگینی. این دخترک در چه رنجیه و چطور میشه کمکش کرد؟ اینجا کمی مکث کنیم. برای پی بردن به رنج اصلی شاهدخت باید کمی بگردیم و ببینیم که بین انبوه شخصیت‌های قصه، مثلا در قصر، چه کسی هست که هیچ اسمی ازش نیست. ملکه مادر. غیبت ملکه مادر در تمام این قصه، این اسطوره، بسیار معنا داره. اینو یه گوشه ذهنمون بذاریم، چون یه ذره جلوتر دوباره به این قسمت، به غیبت مادر و ملکه برگردیم به لحظه مقدسی که بین پسرک و شاهدخت در حال رخ داده. به قول یونانی‌ها این لحظه کایروسه، لحظه‌ای که هرچه در سرنوشت کسیه آشکار میشه. این لحظه عشقه، این لحظه‌ای که انگار نیروی یا ندای قدرتمند در قلب تو میگه که راهی که داری میری راه درستیه. لحظه‌ای که پسرک غرق در رویای عشقه. پسرک در این فکره که آیا خوشبخت خواهیم شد؟ برای او چه باید بکنم؟ برای خوشبختی او چه قدمی میتوان برداشت؟ اصلاً یک زن از زندگی چه میخواهد و چطور میتونه بهش برسه؟ برای جواب دادن به این سوال بذارید یه افسانه در واقع دیگر رو در موردش با هم دیگه صحبت کنیم. کمی این افسانه آیرون جان رو مینیمایز کنیم، یه قصه دیگه براتون خیلی سریع تعریف کنم. یکی بود یکی نبود. در زمانهای قدیم یه شوالیه یه کار اشتباهی انجام داد و مجازات اون کار از نظر پادشاه اعدام بود. حکمشو بهش دادن، ولی یه شرط هم براش گذاشتن. به شوالیه گفتند که تو 1 سال فرصت داری که جواب یکی از سخت‌ترین سوالات جهان رو پیدا کنی و اون سوال اینه: یک زن واقعاً در زندگی چه میخواهد؟ و اگر بتونی جواب این سوال رو پیدا کنی از مجازات اعدام میرهی. خلاصه شوالیه شروع میکنه با آدم‌ها حرف میزنه، با دانایان، با خلاصه خردمندان، با دانشمندان، با زنان، با مردان، با همه، و هیچ کس جواب این سوال رو نمیدونه که یک زن از زندگی واقعاً چه میخواهد. بهش میگن که یه جادوگر خیلی کریه و پلیدی هست، در حاشیه شهر زندگی میکنه و اون جواب این سوال رو احتمالاً میدونه و جواب همه سوالات رو میدونه. خلاصه میره پیشش رو و سوال رو از جادوگر میپرسه. جادوگر بهش میگه که من جواب رو میدونم، فقط یک شرط داره که این جواب رو به تو بگم و اون اینه که تو با من ازدواج کنی. خلاصه شوالیه میبینه هیچ جوره راه نداره و دوباره جستجوشو ادامه میده. میرسه به 1 روز قبل از اجرای مراسم اعدام.
و او میبینه که فرصتی نداره، باز برمیگرده پیش جادوگر و سوال رو میپرسه و شرط رو میپذیره. یک زن در زندگی واقعا چه میخواهد؟ و جادوگر بهش میگه که او میخواهد فرمانروای زندگی خودش باشد. او میخواهد فرمانروای زندگی خودش باشد. شوالیه با این جواب به قصر پادشاه میره و وقتی سوال رو میپرسن و او پاسخ رو میده، انقدر قلب همه به لرزه در میاد که همه میفهمن که این پاسخ درستیه. از اعدام میرهه و شب بعد شب عروسی شوالیه و جادوگره. خلاصه مراسم برگزار میشه، کلی هم از دیدگاه بقیه آبروریزی و اینا بوده. جادوگر بوی تعفن میداده، بد غذا میخورده، بیادبی میکرده، همه اینها بوده تا خلاصه مهمونها میرن و شوالیه و جادوگر در خلوت در واقع با هم بودن. شوالیه داشته به سرنوشت تلخش فکر میکرده که ناگهان جادوگر روش رو بر میگردونه و شوالیه میبینه که او زیباترین زنیه که تا به حال در زندگیش دیده. جادوگر بهش میگه یک نفرینی من رو اسیر کرده که نیمی از روز میتونم این شکلی باشم انقدر زیبا و نیمی از روز به هیبت اون جادوگری باشم که تو دیدی، ولی تو میتونی انتخاب کنی که در کدام نیمه روز من چه شکلی باشم و آیا در نیمه‌ای که مثلا ما با مردم در ارتباطیم من اون روی زیبا باشم یا چنان که در خلوتیم. شوالیه قلب پاسخ رو در مورد یک زن در زندگی واقعا چه میخواهد درک کرده. برای همین بهش میگه این انتخابی که تو خودت باید انجام بدی، خودت باید تصمیم بگیری که چگونه باشی. داستان میگه ناگهان چیز سیاهی مثل یک نفرین از اتاق شوالیه و جادوگر بیرون رفت و جادوگر برای همیشه و برای همه ساعتها زیباترین زن جهان شد. خیلی نکته مهمی تو این قصه هست. یکی این که یک زن در زندگی چه میخواهد و نکته بعدی این که چطور میتونه به اون برسه. شاید نکته خیلی ساده مهمی که از اینجا میخوایم ادامه روایت رو پی بگیریم اینه که شاید مهمترین چیزی که یک زن رو فرمان روای زندگی خودش میکنه عشق بی قید و شرطه. عشق بی قید و شرطه. اما چی این عشق رو مسدود کرده؟ چه چیزی؟ اینجا رابرت الکس جانسون در مورد این حرف میزنه که یک چیز مهم باعث شده که عشق بی قید و شرط اینقدر کالای نادر و کمیابی در جهان ما بشه و اون زنانگی از یاد رفته است. قرن هاست که مادران نتونستن احیاش کنن و به دخترانشون این عشق رو منتقل کنن. قرن هاست که مادر همونجور که گفتیم از جهان تبعید شده. برگردیم به قصه پسرک. پسرک میفهمه که زخم شاه دخت زخم مادره و تصمیم میگیره تمام تلاششو بکنه تا به شاه دخت کمک کنه که رابطش با مادرش رو شفا بده. کلید باز هم زیر بالش مادره. یه توضیح بدم از اینجا به بعد داستان که این قسمت در واقع سفر به سرزمین مادران و فهم زنانگیه، برای اینکه اون عشق بی قید و شرط رو بتونیم ذره‌ای طعمش رو بچشیم. و رابرت الکس جانسون میگه این در خانوم‌ها بی‌واسطه رخ میده. در واقع حرفش اینه که این زنان هستند که زنانگی رو در اعماق ذهنشون به یاد میارن و میتونن به یاد جهان بیارن و این زنانگی، این مادرانگی یا این نیروها، این آنیما که حالا هر اسمی میخوایم روش بذاریم، این اون چیزیه که میتونه مخزن عشق بی قید و شرط باشه. پس قهرمان این قسمت شاه دخته که در حال مواجهه با شاید پیچیده ترین احساساتش، رابطش با مادرش و در خلال سفر شاه دخت و مواجهه شاه دخت با این احساس پیچیده در واقع اون سرزمین مادران انگار آشکار میشه دوباره. اینجا برای اینکه بتونیم این رابطه رو توضیح بدیم من رفتم سراغ یه کتاب دیگه که کتاب بسیار خوبیه. گفتم اسمش هست شفای رابطه مادر با دختر. یه تذکر مهم اینجا اینه که اگر شما مادر هستید
این ادامه این بحث رو و اینجا رو حتما به عنوان یک دختر، به عنوان یک کودک بشنوید. کمی مکث کنید. حتی اگر کمک میکنه ویدیو رو نگه دارید، یه عکسی از کودکیتون رو ببینید برای اینکه در واقع دوباره به یاد بیارید اون کودکی رو. و اینو بدونیم که مادران به اندازه کافی خودشون رو شماتت میکنند و هدف از این که بخوایم این زخم رو باز کنیم اصلا شماتت دوباره مادران نیست، بلکه ماجرا اینه که تا زخم رو نبینیم امکان شفا وجود نداره. کتاب رو زنی نوشته که خودش روانکاو بالینیه، به شفای بسیاری از زنان کمک کرده، خانم بازوف و از جمله خودش. پس کلی تجربه زیسته و بالینی و پژوهشی هم تو کتاب هست. اول به زخم میپردازیم، درک اون چیزی که بین دختر و مادر به هر دلیلی ممکنه به اشتباه رخ بده، چون این بخش ضروری از شفاست. نویسنده با توجه به مطالعات و انبوه مشاهداتش این زخم‌ها رو توضیح میده. میگه یه مسئله اصلی رنج دختر ناشی از اینه که مادر با احساساتش بیگانه است. یه مادر باید بتونه خوشحالی، ترس، سردرگمی، ناامیدی و در کل همه طیف‌های احساسات رو بشناسه تا بتونه عواطف کودکش رو درک کنه و بهش پاسخ بده. مادر کودکش رو بازتاب میده. کودک در آینه مادره که خودش رو تعریف میکنه و خودش رو میشناسه. اگر مادر مرتب احساسات کودکش رو نادیده بگیره یا اونها رو بد تفسیر کنه، کودک نمیتونه خودش رو بشناسه و ممکنه یک عمر یک خود اشتباهی رو زندگی کنه. نویسنده میگه رد این رنج رو و نشونه های این عدم درک احساسات رو میشه در زندگی بزرگسالی هم پیدا کرد. این نشونه مهمیه. میپرسه، میگه مادر شما چقدر حقیقتاً به دنیای شما تمایل نشان میدهد یا میداده است؟ چقدر اساساً شما رو میشناسد یا میشناخته؟ اساساً میداند شما چه کسی هستید؟ منظورم هویتی است که پشت این روکش دختر همیشه خوب و همیشه راضی وجود دارد. آیا میفهمد؟ آیا شما را میفهمد یا میبیند؟ آدم ها میتونن ساعتها با هم حرف بزنن و در واقع بینشون ارتباطی برقرار نشه. ویویان گورنیک تو کتابی به نام وابستگی های شدید که درباره رابطش با مادرشه از یه تجربه ساده اما خیلی غمناک روزمره اینطور می نویسه. از روزی حرف میزنه که یه روز خیلی خوب داشته. اینطور بذارید بخونمش. میگه امروز امید بخش است. هر کجا که میروم، هر کاری که میکنم، هر چه که چشمم میبیند و گوشم میشنود خوب است. میروم که مادرم را ببینم. دارم پرواز میکنم، میخواهم قدری از این درخشش را به او بدهم و شعف فراوانم از زنده بودن را به او منتقل کنم، چون او قدیمی ترین محبوب من است و در این لحظه من عاشق همه هستم، حتی او. من میگویم وای مامان، اگه بدونی چه روز فوق‌العاده‌ای داشتم. اون میگوید اجاره ماهو دادی؟ من میگویم مامان گوش کن. اون میگوید بابت این چیزایی که مینویسی پولم بهت میدن؟ من میگویم مامان بسه، بذار بهت بگم چه احساسی دارم. او غر میزند چرا یه چیز گرمتر نپوشیدی؟ تقریبا زمستونه. فضای درونم کم کم به لرزه میافتد. دیوارهایش فرو میریزد. احساس نفس تنگی میکنم. حرفهایم را میخورم. به مادرم میگویم تو دقیقاً میدونی چطور چیزای درست رو تو زمان درست بگی. این استعداد تو عالیه. باعث میشه نفس تو سینم حبس شه. اما او نمیفهمد. حتی نمیفهمد که دارم طعنه میزنم و نمیداند که مرا نابود میکند. او نمیداند که من از اضطراب او چقدر مضطرب میشوم و از افسردگی او چقدر احساس پوچی میکنم. چطور میتواند اینها را بفهمد؟ او حتی نمیداند من اینجا هستم. اگر به او بگویم که برایم مثل مرگ و زندگی است که او بداند که من اینجا هستم، که ببیند، او هاج و واج و پریشان به من خیره می شود. مادرم، این دختر بچه کوچک 77 ساله.
نویسنده میگه دلیل اصلی این حالت در بعضی از مادران اینه که مادر حتی درست خودش نمیدونه چه احساسی داره. در واقع در مورد دلایل تاریخی اینجا میشه فکر کرد، در مورد اینکه چه طیفی از احساسات برای مادر به عنوان یک زن اساساً قابل احساس کردن بوده. در مورد این حرف میزنه که این مادر که کمکی نداشته، اطلاعاتی در دسترسش نبوده و جامعه فقط بهش زخم زده و 2 یا 3 یا 4 احساس ممکن رو براش تعریف کرده و ممکن کرده، نمیتونسته و اگر آگاه نشه نمیتونه فرزندش رو با تمام پیچیدگی های انسانیش بفهمه و بازتاب بده. مادری که خودش فقط به عنوان یه دختر خوب تربیت شده، فقط بلد یه دختر خوب تربیت کنه و ما میدونیم که بچه های خوب بیمارند. بین تربیت یه دختر خوب با تربیت خوب یک دختر زمین تا آسمون فاصله است. تربیت یه دختر خوب یعنی اینو بکاری تو سرش که باید بی‌نقص باشی. تربیت خوب یه دختر یعنی این که آگاه، عاشق زندگی و شجاع باشی. شما چطور تربیت شدید؟ این سوال مهمیه که تو ضمن این اپیزود بهش فکر کنید. نویسنده از یه مفهوم تلخ دیگه هم حرف میزنه به نام فردیت قطعه شده که از اون چیزای فراگیریه که کمتر بهش پرداخته شده. از یکی از مراجعه کنندگانش مثال میاره، دختری 20 ساله که درگیر انواع رفتارها و بیماریهای خود تخریبگران است. باز هم کلید زیر بالش مادره. مادر این دختر ناخواسته، بدون اینکه بدونه، ناخودآگاه هویت دخترش رو قطعه کرده. با این تعریف هایی که نویسنده اسمشو میذاره تاییدهای همیشه مشروط. لباست عالیه ولی موهات، خوب شدی ولی پاهات، دختر خوبی هستی ولی خنده هات، درست خوبه آفرین ولی اخلاقت خوبه ولی علاقه هات. دختری که از درون با 1000 بیماری و کابوس داره فریاد میکشه مادر پس کی حتی برای یک لحظه هم که شده تمامیت من را، کل من را تایید میکنی. او قطعه شده و همیشه قطعه‌ای هست که کاملا خوب نیست. در آینه به خودش نگاه می کند و نه تصویر تمام بدنش که تصویری تکه تکه از بخش‌های جداگانه از بدنش را می بیند که از هر کدام به دلیلی می تواند متنفر باشد. مادری که در همه آدم‌ها غیر از دخترش یک کل می بیند، اما برای اینکه دختر خوبی بسازد که خودش هرگز نبوده، مثل یک سلاخ بدون بی‌حسی بدن و ذهن و هویت دخترش رو قطعه کرده و یادش داده که اینطور خودش رو ببینه. اما چطور همچین چیزی ممکن میشه؟ چطور یک مادر میتونه بدون اینکه بدونه ناآگاهانه همچین کاری کنه؟ نویسنده میگه از کودکی به مادر یاد دادن که ناقصه و ضعیفه و اون نمیخواد دخترش رنجهای او رو بکشه. دخترک باید کامل باشه تا نجات پیدا کنه. اما آیا راه نجات اینه؟ ببینیم چه اتفاقی دقیقاً داره بین دختر و مادر تو این رابطه میفته. اینجا یه نویسنده روانشناسی که خیلی میتونه به ما کمک کنه خانم آلیس میلره که تقریباً عمرش رو صرف بررسی رابطه کودک و والدین کرده. این نکته خیلی خیلی مهم اینجا آلیس میلر میگه. آلیس میلر میگه که در واقع اینطور مینویسه که وقتی بچه‌ها حس میکنند که مادرشان اعتماد به نفس پایینی دارد و تحقیر شده است، خودشان را به نوعی فدا می‌کنند تا نیازهای مادر و رضایت مادر را برآورده کنند تا او زنده بماند. یعنی کودک انعکاس مادر می‌شود، نه مادر انعکاس کودک. چقدر تراژدی پشت این جمله هست. یه بار دیگه میخونمش. یعنی کودک انعکاس مادر می‌شود، نه مادر انعکاس کودک. و اینطور ادامه میده. مادری که نیاز دارد فرزندش انعکاس او باشد و نه برعکس، زنی است که سرزندگی و انرژی او را به غارت بردند. او زخمی شده و نیازمند شفاست. دختر کوچکش که مادر را از زندگی خودش بیشتر دوست دارد، صرفاً می‌خواهد حال او را خوب کند. اما چون کوچک بی‌پناه و بی‌قدرت است،
نمیتواند زندگی مادر را سر و سامان دهد و خب همه عمر احساس شکست میکند بی آنکه بداند چرا. دخترک باید بره پایین تا در اعماق ذهنش بفهمه شاید مأموریتی رو به عهده گرفته که تحققش ناممکنه. هیچ کودکی نمیتونه والدینش رو نجات بده. هیچ کودکی نمیتونه والدینش رو نجات بده. هیچ بیستی نمیتونه. هیچ میزانی از خوب بودن نمیتونه مادر رو نجات بده. خود مادر و فقط خودش باید دست به عمل بزنه. شفا یک مقوله درونیه. همونطور که هیچ کس نمیتونه به جای دیگری حمام بره، هیچ کس هم نمیتونه به جای دیگری شفا پیدا کنه. این یک مسئله درونیه. نویسنده اینطور ادامه میده: خوشبخت‌ترین کودک کسیه که سرزندگی رو در والدینش ببینه. خوشبخت‌ترین کودک کسیه که سرزندگی رو در والدینش ببینه. بعد از یه خاطره حرف میزنه که خیلی جالبه. همسر خانم نویسنده یک کارگردان و نویسنده تئاتر و میگه یک نمایشنامه‌ای رو نوشته و اجرا کرده به نام انعکاس که داستان 4 مادره و 4 دختر نوجوانشونه که با همدیگه به سفر میرن. شب دور هم نشستن دارن با همدیگه بازی میکنن و اون بازی اینه که یه سوالاتی در واقع از دختر درباره مادرش پرسیده میشه. مادر جوابشو قبلا توی کاغذ نوشته، دخترم جواب میده. میخوان چک کنن ببینن که اینا چقدر جوابا مطابقت داره و چقدر همدیگه رو میشناسن. یه سوال اینه: اگر مادرت میتونست یه آرزو کنه، اون آرزو چی بود؟ نویسنده میگه تو نمایشنامه‌ای که از دخترها میگه به نظرم آرزوش فقط شادی من و برادرمه. مادرش که از بقیه سرزنده تره چشمک میزنه بهش و میگه عزیزم من خودخواه‌تر از اونم که فکر میکنی. من دوست دارم یه سفر برم چین رو ببینم. و ما از لبخند بزرگی که روی صورت دختر است میفهمیم که چقدر از عزت نفس مادرش خوشحال شده است. میگه تو همین لحظه یکی از مادر رو با غرور به دخترش میگه ولی آرزوی من فقط موفقیت و خوشحالی توه. نویسنده که میگه تو تمام اجراهایی که من تو سالن بودم و تعدادش کم نبوده، همیشه بعد از این دیالوگ کل تماشاگرها یه آه عصبانی از سر شکایت میکشیدن. میخوام بگم اگه شما هم همچین آهی کشیدید بدونید که محقید در خشمتون. واقعیت اینه که پژوهش‌ها همه نشون میدن اگر مادران به هر دلیلی خودشون رو از یک زندگی غنی و خوب محروم کنند، دختران هم ناخودآگاه این محرومیت رو به خودشون اعمال میکنن مگر اینکه خودآگاه بشن از اون چیزی که داره رخ میده. این احساس دردناک و پیچیده که دختری به دلیل لذت بردن یا موفق شدن خودش رو تنبیه و سرزنش کنه، چون حس میکنه مادرش که توی اتاق تاریک نشسته و هیچ کاری برای خودش نمیکنه و تحمل هیچ چیزی رو نداره، داره به مادرش خیانت میکنه، بسیار بسیار احساس رایج و فراگیریه. یکی از مراجعه کننده های نویسنده می نویسه وقتی با دنیای اطرافم بسیار متفاوت از روش مادرم ارتباطی آزادانه و راحت و ساده و پذیرنده برقرار می کنم، احساس می کنم دارم به مادرم خیانت و دهنکجی می کنم. یکی دیگه می نویسه همیشه بعد از هر لذت یا موفقیتی از خودم بدم می آمد. ناخودآگاه به یاد مادرم گریه یا بغض می کردم. حالا دلیلش را می فهمم. گاهی تفاوت معناداری هست بین فرصت‌هایی که زندگی به ما ارزانی داشته و اون چه که ما جرأت داریم به خودمون اجازه داشتنش رو بدیم. و این قصه تلخ بسیاری از دختران خوبه. و البته نکته اینه که دامنه این حسی که نویسنده ازش حرف میزنه میتونه وسیع‌تر و حتی خطرناکتر بشه. در مورد این حرف میزنه از یکی از مراجعه کنندگانش که دختری کاملا وظیفه شناس و مطیع بوده، میگه که در نامه‌ای به مادرش اینطور مینویسه: من میخواهم با خشونت با خودم رفتار کنم تا خشم وحشتناکم را نسبت به تو نشان دهم. من میخواهم تا دختر کوچولوی خوب تو را نابود کنم همونطور که تو مرا نابود کردی. اگر مادر و دختر موفق به جدا کردن بند ناف نشن، هر دو از لحاظ عاطفی
و هر دو از لحاظ جسمی هزینه های گزافی رو پرداخت خواهند کرد. اما اگر این جدایی رخ بده به صورت سالم، خرد، حکمت و تجربه میگه حالا مادر و دختر میتونن پیوند بالغانه جدیدی با هم بسازن که میتونه عمیق‌ترین صمیمیت زندگی هر دو باشه. و البته جدایی سخته، جدایی بسیار سخته. یه نویسنده اهل آفریقای جنوبی توی داستان اسطوره‌ای استعاری که درباره زنیه که کودکی رو در آغوش داره و نمیتونه رهاش کنه اینطور مینویسه. خیلی زیباست متنش. زن گفت آخر بالهای کوچک او را ببین چطور میتواند. خرد گفت او را زمین بگذار. زن گفت او خوابیده و دارد شیر می نوشد. خرد گفت او را زمین بگذار. زن گفت من او را با یک دست می گیرم و با دست دیگرم با آبها خواهم جنگید. خرد گفت او را زمین بگذار، او نخواهد مرد. وقتی ببیند تو او را تنها رها کرده ای، بالهایش را خواهد گشود و پرواز خواهد کرد. او بالغ خواهد شد، نه یک کودک. روی سینه تو نمیتواند کامیاب شود. او را زمین بگذار و اجازه بده تا بزرگ شود. مادر کودک را از آغوش خود گرفت. کودک به اعتراض زن را گاز گرفت و خون از زخم زن روی زمین جاری شد. زن او را روی زمین خواباند، زخم خود را پوشاند و بالهای او را نوازش کرد. میگن مادر 2 بار فرزندش رو متولد میکنه. مادر 2 بار فرزندش رو متولد میکنه. یک بار با جدا کردن از جسمش و بار دوم با جدا کردن از آغوشش. و همه افسانه ها میگن چه بسا جدایی دوم دردناکتره، اما در اعماق قلب مادر اونقدر عشق هست که او بتونه هر چه لازمه برای فرزندش انجام بده و البته پاداش این ایثار هم برای مادر و هم برای دختر بسیار بزرگه. رهایی مادر و دختر در گرو این جدایی بالغان است. نویسنده تو فصلهای بعدی از اینجا خیلی جالبترم میشه، اصلا خیلی کتاب عجیبیه. نویسنده تو فصلهای بعدی برای نشون دادن راه شفای رابطه دختر و مادر میره سراغ قصه‌ای که هممون شنیدیمش، ولی باز من تیکه هایش اینجا با استناد به کتاب تعریف میکنم و با همدیگه لایه‌هاش رو سعی میکنیم باز کنیم. من یه آب بخورم. اسم داستانی که بهش میپردازه هست جادوگر شهر اوز. داستان جادوگر شهر اوز درباره سفر قهرمانی دختریه به نام دوروتی که زخم مادر داره و در جستجوی التیامه. و واقعا نمیتونم بگم چقدر حکمت و چقدر مرواریدهای درخشان تو این قصه هست و چقدر خوب نویسنده اینا رو دیده و برای ما آشکار کرده. دوروتی 2 بار زخم خورده. زخم مادر رو از 2 ناحیه داره. یک بار مادرش تو قصه به صورت فیزیکی ترکش میکنه و یتیم میشه و بار دوم هم مادر دومش یعنی عمه ام که الان مادر خوندشه نمیتونه رابطه خوبی باش بسازه، نمیتونه محیط پرورنده‌ای که یک کودک نیاز داره رو فراهم کنه. و تو داستان میبینیم که در زندگی دوروتی انگار یک مه خاکستری کل در واقع زندگیش رو فرا گرفته. عمه ام مادرخونده دوروتی در طول سالهای رنج و فشار سرزندگیش رو از دست داده. زیر سایه‌ای از غم و تیرگی که از همه چیز و همه کس جداش کرده در قصه و قصه خودش غرقه و ناخواسته دوروتی رو هم داره غرق میکنه. او قادر نیست دختر در حال رشد خودش رو ببینه، بشناسه، آینش باشه، تأییدش کنه و در کنارش لذت ببره. سفر شفادهنده دوروتی با یک گردباد شروع میشه که او رو بلند میکنه، از روزمرگی‌هاش جدا میکنه و در سرزمین ناشناخته‌ای پایین میذاره. این گردباد نماد دردیه که دیگه به مغز استخون میرسه و نمیشه انکارش کرد و فراخوانی میشه برای اینکه طی سفر درونی بتونیم با خودمون دیدار کنیم و چیزی رو بفهمیم و خودمون رو شفا بدیم.
دوروتی از مادرش جدا میشه با گردباد و اول مثل همه فرزندان جدا شده بسیار میترسه. اینجا یک نیروی یاری دهنده سر و کلش تو قصه پیدا میشه. زن مهربانی که به دوروتی میگه راه برگشتنش به خانه از مسیر دیدار با جادوگر شهر اوز میگذره. بهش میگه این سفری طولانی است و از میان سرزمینی که عبور از آن گاه لذت بخش و گاهی تاریک و ترسناک است. این سفر را باید تنها طی کنی، اما من بوسه ام را به تو میدهم که از تو مراقبت میکند و در طی سفر در واقع مواظب توه و پیشانی دوروتی رو میبوسه. این بوسه من فکر میکنم شبیه همون عهد مایتریه که راجبش تو قسمت قبلی صحبت کردیم. یادتونه در مورد این حرف میزدیم که یه عهدی هست که ما با خودمون میبندیم. در واقع این بوسه‌ای که دوروتی خودش به خودش نثار میکنه. یه عهدی در مایتری با خودمون میبندیم که هر چی که شد، هر تجربه ذهنی که داشتیم، غم بود، اضطراب بود، ترس بود، هر چی که بود، ما خودمون رو ترک نکنیم و خودمون با خودمون این رو احساس کنیم. با این حواس پرتی‌های مرگبار خلاصه در نریم. هر سفر درونی فقط وقتی ممکن میشه که ما عهد کنیم هر چی که شد کنار خودمون با شفقت کامل بمونیم. بعد در واقع این نیروی پاک و یاری بخش یک کفش جادویی به دوروتی میده. کفش خیلی خیلی استعاره جالبیه. کفش ها به ما امکان حرکت در زمین های صعب العبور رو میدن. کفش ها امکان ماجراجویی در جاهای دورتر از خانه رو به ما میدن. کفش ها ما رو گسترش میدن. کفش ها به ما استقلال میدن. کفش ها به ما سفر رو هدیه میدن. دوروتی در مسیر رسیدن به جادوگر شهر اوز با کفشهاش پیش میره و با مترسکی آشنا میشه که عقلش رو گم کرده، با آدم آهنی آشنا میشه که قلبش رو گم کرده و با شیری آشنا میشه که شجاعتش رو گم کرده. و در واقع این ستا نماد 3 قسمت از خود دخترکند. 3 چیزی که اگه برگرده دخترک به خودش برمیگرده و این سفر رو میتونه کامل کنه: آگاهی، عشق و شجاعت. در واقع در طی این سفر این 3 تا تو وجود دخترک در وجود دوروتی احیا میشه. اما برای زنده شدن و احیای دوباره این 3 تا گنج مهم یه اتفاقات جالب باحالی توی قصه میفته. مثلا یه جا از یه رودخونه میخوان رد شن و مترسک نمیتونه. مترسک همون کسیه که عقلش رو گم کرده بود. یک لکلک دانا اونجا هست که وقتی میفهمه که میتونه وزن مترسک رو که از کاه ساخته شده موقع پرواز تحمل کنه و هر دو سقوط نمی کنن، وقتی اینو میفهمه قبول میکنه و کمک میکنه و مترسک رو به سلامت به اون ور رودخونه میرسونه. لکلک خرد رو، عقل رو به یاد میاره و یاد میده که اول باید مراقب خودمون باشیم و محدودیت‌های خودمون رو در کمک به دیگران بشناسیم تا بتونیم بهترین کمک رو به دیگران بکنیم. یا یه جای دیگه قصه برای شیر که شجاعتش رو گم کرده یه گرفتاری رخ میده. صدها موش کوچیک با همدیگه، با همکاری با همدیگه شیر رو نجات میدن و بهش کمک میکنن. شیر میگه من همیشه خودم رو خیلی بزرگ فرض میکردم، ولی ببین موجوداتی به این کوچیکی با همدیگه میتونن اینقدر قوی و شجاع باشن. موشها به شیر یاد میدن که شجاعت در یک تنه همه کارها رو انجام دادن نیست. گاهگداری در کمک خواستنه، گاهی در به هم پیوستنه. شجاعت در رها کردن خود بزرگبینیه، در راحت بودن با خوده. شجاعت در ساده بودنه، در پذیرش و در پیوند با دیگرانه. آدم حلبی، آدم آهنی هم که در واقع قلبش رو گم کرده بود، اینطور اولین نبض قلبش رو دوباره حس میکنه که به خودش نگاه میکنه و به دوستاش بالاخره میگه که بیش از 1 ساله که به سر و صدا افتاده و قژقژ میکنه و برای خودش کاری نکرده. دوستاش روغن کاریش میکنن و او عشق رو تجربه میکنه. میفهمه چقدر این مهمه، میفهمه این که به خودت اجازه دریافت کردن عشق رو بدی بسیار مهمه.
کمی بعد آدم آهنی میبینه که دوروتی روی زمین جنگل خوابیده و سردشه و با برگ ها و خزه ها یه پتو درست میکنه و روی دوروتی میکشه و برای اینکه در واقع کمکش کنه. عشق هم دریافت کردنه و هم بخشیدنه. این گرمای محبت دو طرفه قلب آدم آهنی رو زنده میکنه. حالا مترسک عقل رو تجربه کرده، شیر شجاعت رو تجربه کرده و آدم آهنی محبت رو تجربه کرده و حالا دوروتی آماده تره که با این سه تا فضیلت به دیدار جادوگر شرور بره. اول باید با جادوگر شرور مواجه شه تا بعدش بتونه به قصر جادوگر شهر اوز برسه. بازی آب بخورم. جادوگر شرور یه عالم موجودات مختلف رو میفرسته، موجودات ترسناک رو که به دخترک صدمه بزنن. این نماد روی تاریک مادره. این در واقع اینجای قصه. او هر کاری میکنه اما دوروتی پا پس نمیکشه و صبور ادامه میده. اما یه جا دیگه جادوگر پلید شورش رو در میاره. خط قرمز دخترک رو رد میکنه. تلاش میکنه کفشای جادویی دوروتی رو که نماد استقلال، جستجو و سفرش هستند ازش بگیره، یعنی با ارزش ترین دارایی دخترک رو بدزده. اینجا دوروتی دیگه خویشتنداری نمیکنه، فریاد میکشه تو خیلی بدجنسی، هیچ کس حق نداره کفشمو ازم بگیره. جادوگر قهقهه میزنه و دخترک رو مسخره میکنه. فعلا که یه لنگش رو برداشتم، اون یکی لنگش هم بعداً برمیدارم. این حرف اینقدر به دخترک برمیخوره که یه سطل پر از آب رو که اون کناره میریزه روی جادوگر شرور و سر تا پا خیسش میکنه. جادوگر از ترس جیغ میزنه و در مقابل چشمان حیرت زده دخترک آب میشه و در زمین فرو میره و با همه یال و کوپالش ناپدید میشه. دوروتی آزاد میشه، دیگه میتونه مرزهای سالم بکشه، دیگه قدرت روی تاریک مادر براش ترسناک نیست. نویسنده اینجا از حق خشم حرف میزنه. میگه جامعه سالها به دخترکانی که توان سفر رو ازشون دزدیدن توصیه به خویشتنداری و صبر کرده. گاهی بروز یک خشم مشروع سموم یک رابطه استثمارگر رو ذوب میکنه، مرزها رو مشخص میکنه و کفشها رو برمیگردونه. تو این سفر دوروتی فهمیده که سزاوار بدرفتاری نیست، نه از طرف خودش نه از طرف دیگران. دوروتی کفشها رو دوباره میپوشه و به سمت قصر جادوگر شهر اوز میره با این اطمینان که اون مرد، جادوگر شهر اوز، یک مرده، میتونه بهش کمک کنه که به خونه برگرده. چقدر اینجا زیباست. جادوگر اوز نماد والد مذکره، یک مرده، نماد پدره. دیدار با او بسیار مایوس کننده است. جادوگر شهر اوز کارهای زیادی بلده انجام بده، انواع شامورتی بازی ها رو بلده، اما همه چی بلده، هر کاری بلده، اما رهایی دخترک رو بلد نیست، راه خونه دخترک رو بلد نیست. دوروتی معمولی بودن پدر رو میبینه، غمگین میشه. چه دیدار مایوس کننده ای، اما چه دیدار رهایی بخشی. او مجبور با معمولی بودن پدر کنار بیاد و او رو ببخشه به خاطر انسان بودن، او رو ببخشه به خاطر ضعیف بودن، به خاطر همه فن حریف نبودن. نویسنده توضیح میده کودک برای اینکه احساس امنیت کنه در کودکی یک تصویر اسطوره‌ای، همونجور که توضیح دادیم تو قسمت اول، کهن الگویی از پدر میسازه. جایی که این تصویر بشکنه تازه پدر به عنوان یک انسان آزاد میشه. دوروتی میفهمه کلید رهایی و بازگشت به خانه فقط و فقط و فقط در دست خودشه. اینجا طلایی رو که دخترک، طلای نابی رو که دخترک در کودکی به پدر داده، یعنی قدرت و اقتدار و توان و شجاعت انجام کارهای سخت رو از پدر پس میگیره و به خودش، به جای اصلی برمیگردونه. این یکی از مهمترین لحظات زندگی هر دختریه. طلای شما در دستان دیگری فقط یک فلز زرده.
این طلا در وجود خود شما وقتی پس گرفته بشه و احیا بشه به نیروی تبدیل میشه که میتونه کارهای بزرگ کنه، میتونه معجزه کنه. بعد از این دیدار دوروتی باز به راه میفته و به سرزمین عجیب میرسه، به کشور چینی ها. چینی ها منظور ظرف های چینی، یک کشوری که همه اهالیش و همه چیزاش از جنس چینی هست. کشور سحرآمیزی که کاملا از چینی ساخته شده. اونجا یک دختری رو میبینه که خیلی شبیه خودشه ولی از چینی درست شده و دائم داره فرار میکنه. دوروتی میخواد ببینتش اما دخترک هراسان میدوه و مدام میگه منو تعقیب نکن، منو تعقیب نکن. دوروتی میپرسه چرا؟ دخترک چینی میگه برای اینکه اگه بدوم ممکنه زمین بخورم و یه جام بشکنه. دوروتی میپرسه خب مگه نمیتونی ترمیم شی؟ دخترک میگه چرا؟ ولی هیچ کس بعد از ترمیم شدن به اندازه روز اول زیبا نیست. دوروتی و دوستاش البته کاملا برعکس این موضوع فکر میکنن. چقدر زیباست. اینجا در واقع دوروتی خودشو قبل آغاز سفر میبینه. در واقع نسخه خودش رو قبل از اینکه این سفر رو آغاز کنه میبینه، هراسان، ترسان از هر آسیبی. میدونید یه جور تجربه بیفور و افتره که به دخترک میگه چه راه طولانی رو اومده و چه راه ارزشمندی رو طی کرده و چه چیزهایی رو به دست آورده. یه مواجهه لازمه که شما ببینید تو این دوتا فریم چه تفاوتهایی رو از سر گذروندین. اینجا ارزش این سفر تازه خودش رو نشون میده، چه گنجهایی رو به دست آورده دخترک. بعد از این دیدار دوروتی به قسمت آخر سفرش میرسه، به سرزمین مادران که نماد روح کهن الگوی مادر پرورنده، حامی، ارتقا دهنده، سرزنده و پر از شور و رنگه. دوروتی به ملکه این سرزمین میگه که میخواد برگرده به خونه اما راهش رو نمیدونه. ملکه به کفش‌های دوروتی اشاره میکنه، میگه اگه چشماتو ببندی و 3 بار کف کفش‌هات رو به هم بکوبی و بگی منو به خونه ببر، بعد که چشماتو باز کنی خودتو تو خونه میبینی. اینجا سفر کامل میشه. این مهمترین پیامه، قدرتی که آرزوهای ما رو برآورده میکنه و کلاغه رو به خونش میرسونه در درون ماست و نه در بیرون ما و همیشه زیر پای ما بوده، کنار ما بوده و ما نمیدیدیمش. دوروتی کفشاشو به هم میکوبه، چشماشو که باز میکنه در خانه است. عمه ام رو میبینه که با عشق به سمتش میدوه و اولین چیزی که میگه اینه فرزند عزیز من، فرزند عزیز من. نویسنده یه لحظه آشتی با مادر بعد از اون سفر درونیه. حالا تازه برگردیم به داستان اصلیمون، به داستان پسرک و شاه دخت. پسرک به چشم‌های غمگین شاه دخت نگاه میکنه. چند ثانیه فقط گذشته اما انگار زمان ایستاده و شاه دخت و پسرک در یک سکوت مقدس هزاران واژه گفتگو کردند. هزاران کیلومتر با هم راه پیمودند انگار و روح‌هاشون در همین دیدار اول در سکوت لب‌هاشون انگار از عمیق‌ترین دردها و رنج‌هاشون حرف زده. حالا پسرک و شاه دخت خویشاوندان روحی‌اند. پسرک گلی رو که با ریشه و خاک آورده به شاه دخت میده. شاه دخت سکه طلایی به پسرک میبخشه که پسرک بعداً به بچه‌های باغبان میدتش. روز بعد دوباره پسرک گلی رو برای شاه دخت میبره و همین ماجرا تکرار میشه و روز سوم هم همینطور. 3 گل زنده و 3 سکه که پسرک به فرزندان باغبان میبخشه و سوال اینه که هر کدوم اینا نماد چی میتونن باشن. در مورد 3 تا سکه تو قسمت‌های بعدی حرف میزنیم، اما در مورد اون 3 گلی که پسرک به شاه دخت هدیه میده باز کتاب شفای رابطه مادر و کودک، مادر و دختر میتونه به ما کمک کنه. خیلی جالبه، عجیبه. نویسنده تو اون کتاب از 3 تا عنصر یاری بخش حرف میزنه، خیلی هم روزمین و عملیاتی، که کمک میکنه به دختر در فرایند شفا.
که هر گلی که در واقع پسرک میده ما اینجوری میگیم، تفسیر ماست برای اینکه جالب بشه، هر کدومش میتونه نماد یکی از این یاری دهنده ها باشه. یکیش روابط اصلاحیه، یکیش پیوند با مادر طبیعت یا مادر شفا دهنده است و سومی شفا از طریق خلق کردنه. تون همشو بگم. اول روابط اصلاحی. نویسنده که سالها تجربه کار بالینی داره میگه، خیلی خوب دقت کنید، میگه تو فرایند شفای دختر 2 تا رابطه، 2 تا رفاقت، 2 تا دوستی بسیار مهمن، که دوستی با 2 تا آدمی که 2 تا انرژی عجیب متفاوت دارن. یکی دوستی دخترک با دختر یا با زنیه، با خانومیه که انرژی زنانگی غلیظ داره، و دیگری دوستیش با زنیه که انرژی زنانگی پخته و مادرانه داره. چون اینا هر کدوم یه قسمت در واقع از یاد رفته رو به یاد دخترک میارن برای اینکه اون بتونه اینها رو احیا کنه. خیلی روشنش اینه که نویسنده میگه در اطراف شما حتما در نمونه اول اون زنانگی غلیظ، حتما خانومی هست که شور زنانه شدیدی در روح هست و این تشخیصش برای شما دشوار نیست. این خانم دوست بسیار مهمی میتونه با همه سادگی و سر به هواییش برای شما باشه. کنار او بودن که رهاست، پرشوره، سرزنده است و در عین حال ساده و صمیمیه و آسیب پذیریشو پنهان نمیکنه. انرژی سرکوب شده ای رو در ذهن دخترک دوباره به عرصه آگاهیش میاره. این شور، این انرژی یه جورایی واگیر داره و دوستی و رفاقت با این آدم بسیار بسیار مهمه. رابطه دوم دوستی دخترک با خانومیه که تجربه زیسته غنی داره. یعنی احتمالا شما جذب این در واقع مدل دوستی ها میشید اگه فکر کنید. در واقع آدمی که از فراز و نشیب ها گذشته، گرمی و سردی زندگی رو چشیده و به پختگی و یه صلحی رسیده با خودش. این دوستی هم بسیار ارزشمنده و گنج های زیادی برای دخترک داره. نویسنده به این 2 تا رابطه میگه روابط اصلاحی. اینا میتونن یه چیزی که تجربه نکرده دخترک رو بهش بدن. و عجیبه که با کوله باری از تجربه معتقده که اگر شما، این حرف ایشونه خیلی زیباست، میگه اگر شما خواهان شفا باشید، این 2 شخصیت مهم رو به نوعی شاید اتفاقی در زندگی ملاقات میکنید. میگه که در فکر کنم اساطیر هنده که میگن هر وقت شاگرد آماده باشه استاد به اشکال مختلف که فکرشو نمیکنیم از راه میرسه. یونگ هم راجع به همزمانی زیاد حرف میزنه و توصیهش اینه که نترسید از برقراری پیوند. با این 2 نفر باید جدا جدا وقت بگذرونید و این بسیار مهم و ارزشمنده. دومی یاری دهنده در واقع دومین گلی که پسرک به دختر میده، به شاه دخت میده، در مورد طبیعته که راجبش زیاد حرف زدیم و شما بهتر از من میدونید. فقط خیلی سریع بگم که در فرایند سفر این پیوند با طبیعت باید به صورت روتین هفتگی یا روزانه در بیاد. این در واقع پیوند تسکین دهنده و پرکننده. طبیعت همون مادر شفا دهنده که اول اپیزود راجبش حرف زدیم. این احساس عمیق تری از بودن رو به ما میده. ما در آغوش طبیعت میتونیم التیام پیدا کنیم. این هم خیلی مهمه. و سومین یاری دهنده دگرگونی از طریق خلق کردنه. بازی مصرف آبم زیاد شده. دگرگونی از طریق خلق کردنه. خلاقیت مواجهه به شدت خودآگاه انسان با دنیای خودشه. این تیکرم با دقت با قلب گوش کنید. ما باید بدونیم که دلایلی که کار خلاقانه نمی کنیم، این ترسایی که داریم که خوب نمیشه یا من بلد نیستم یا من مثلا دستام خوب نیستن یا این مجموعه توجیهاتی که میاریم، شاید در ترس ما از خلاقیت ریشه داره. رولومه توی کتابی، رولومه خیلی واقعا روانشناس بزرگیه، توی کتاب به نام شجاعت خلاق بودن میگه عمل خلاقانه کار اصلیش اینه که موجب خودآگاهی میشه. اون بیان نکردنی رو میتونه بیان کنه. خب اون چیزی که کلمات ظرف کوچیکی هن برای بیانش، اونو میتونه بیان کنه. میگه آگاهی اولش درد رو بیشتر میکنه و ما برای اجتناب از این تشدید درد
به سمت کار خلاقانه نمیریم. خب اما نکته اینه که اگر تحمل کنیم و از رنج اولیه ناشی از خودآگاهی عبور کنیم که عبور میکنیم همه به سلامت، این تجربه بشریه، چشمانداز زندگیمون برای همیشه تغییر میکنه. چرا انقدر مؤثره این خلق کردم؟ برای اینکه نویسنده میگه رابطه با مادر، کسی که همه این حرفای عمیق و زده اینقدر اصرار داره، میگه رابطه با مادر به قدری پیچیده است که گاهی فقط یک بیان بدون کلمه میتونه بروزش بده و این میتونه در کشیدن یه نقاشی کودکانه آزاد باشه، میتونه تو نوشتن یه قصه باشه، میتونه تو کار کردن با یک تیکه چوب باشه، میتونه در رها رقصیدن با یک موسیقی باشه، در یاد گرفتن این باشه، میتونه در دیدن لایه‌های عمیق‌تر یه فیلم یا یه قصه باشه، میتونه تو رنگ کردن یه نقاشی باشه، میتونه تو پرورش یه چند تا گلدون و ایجاد یه باغ خونگی باشه، میتونه تو نوشتن به یک زبان دیگه باشه که عین خلق کردنه، میدونی تو اینجا میتونه باشه. هر چقدر شکل‌های البته غیر بیانی و غیر کلامی باشه اصیل تره و این رو در واقع از خودتون نگیرید. میگه هنر هیولاهای زندانی رو آزاد میکنه و از این طریق ما رو رها میکنه. رهایی در هنر البته که ترسناکه. اینکه چی حاصل میشه از ملاقات تو با دنیای ذهنیت اولش ترسناکه، اما عمیق‌ترین لذت جهان درش هست و لطفاً یک کار خلاقانه‌ای که احساس میکنید به شما نزدیکه برای دل خودتون شروع کنید. اینم میتونه کمک کنه. نویسنده تو فصل پایانی چند تا توصیه میکنه که اینا یه ذره به هم بی ربطه اما بسیار مهمه. میگه در کنار همه این چیزایی که گفتیم تو فصل پایانی اینو میگه. تو فصل پایانی میگه که یکی در مورد اهمیت شفافیت در رابطه، مخصوصا در رابطه با مادر حرف میزنه. میگه که با هر کس که دوستش دارید، مخصوصا با مادر، گشوده، صادقانه، مستقیم، شفاف، بدون زخم زبان و بدون دو پهلوگویی و بدون تعارف در اوج شفافیت ارتباط برقرار کنید. این کلید حل بسیاری از مشکلاته. از تجربه خودش حرف میزنه. میگه که اما فکر میکنیم که مادران توان در واقع تحمل صداقت رو ندارن، اما اگر شروع کنیم میبینیم اونقدر در قلب مادران عشق هست که این رابطه اتفاقا کاملا میتونه به سطح دیگه‌ای، به لیگ دیگه‌ای با شفافیت ارتقا پیدا کنه. این آدابی که تو ذهن ما کردن اینا اگر باعث بشه که همچین رابطه مهمی بمیره و بگنده، به چه دردی میخوره؟ بی ارزشه. توصیه دیگرش اینه که دوبار درباره قصه و قصه مادران تبارتون در سرزمینتون بیشتر بدونید. میگه به عنوان یک کنجکاوی به جای این همه اسکرول کردن چیزهای مختلف، هم بپرسید از آدمایی که تو خانواده‌تون یه نسل بالاترن، به یاد میارن مادر بزرگ شما چطور آدمی بوده، یا مادر بزرگ شما چطور زنی بوده، اسمش چی بوده، کجا بوده، چی بهش گذشته، قصهش چی بوده. به این فکر کنید و راجع به شرایطی هم که زنان سرزمین و تبار شما در طی تاریخ داشتن فکر کنید و بدونید و اطلاعات جمع کنید. میگه این شما رو وصل میکنه به قصه همه در واقع تبار زنانتون و این بسیار مهمه. عمیقاً بهشون فکر کنید، چی بهشون گذشته، تا کجای سفر رو اومدن و حالا تو چطور باید این سفر رو ادامه بدی. توصیه بعدیش که خیلی مهمه و جمع‌بندی در واقع جورای اون بحثه، میگه محدودیت هاتون در رابطه با مادر رو درک کنید و بپذیرید. میگه ما در دوران کودکی با همه کوچکی و درماندگی به نحو تناقض‌آمیزی قدرت‌های زیاد توهمی را به خودمان نسبت دادیم. اینکه شادی و ناراحتی، سلامتی و بیماری، خوشبختی یا بدبختی مادرانمان در دست ماست. بلوغ با فهم و پذیرش محدودیت‌ها و اصلاح توهمات ممکن میشه. هر کسی فقط خودش مسئول نهایی و اصلی ایجاد معنا و سعادت در زندگی خودشه. کار بزرگی که مادر کرده، ایثارهای عاشقانه‌ای که کرده، دوستان غیر قابل جبرانه.
عمرن هیچ فرزندی نمیتونه اون فداکاری که مادر کرده رو جبران کنه. پس دست از این خود بزرگبینی بکشیم. میدونید فروید یه داستانی دوست داشت جاهای مختلف تعریف میکرد و نوشته در مورد یه عقاب و 3 جوجهش، استعاریه، از یکی از قبایل ابتدایی هم هست. میگه که طوفان شده بود، یه عقابی یکی از 3 جوجه داشت در لونه، یکیشونو بلند کرد، از این مثلا طوفان عبور داد. بعد اون جوجه عقاب به مادرش گفتش که تو خیلی، من تا ابد مدیون تو خواهم بود، تو زندگیمو نجات دادی، قول میدم زندگیمو فدای تو بکنم. میگه عقاب که از دروغ اصلا خوشش نمی اومد، تو کتش نمیرفت چون عقاب بود، به جوجهش گفت دروغگو، انداختش پایین. دومی رو آورد، اونم یه همچین پاچه خاری با همچین مضمونی کرد، اونم انداختش گفت دروغگو. سومی وقتی رسید گفت تشکر کرد، گفت وقتی بزرگ شدم تلاش میکنم مثل تو مادر خوبی برای خودم و فرزندانم باشم. عقاب اینطور او رو در واقع در آغوش و پرش گرفت. نکته پایانی اینه که نکته مهم اینه که اولین فرزند هر کس خودشه. اولین فرزند هر کس خودشه و مادران به 1000 زبان ناگفته بدون اینکه شاید بتونن این رو دارن میگن و این رو عمیقاً دارن حس میکنن که یه عالم زخم و اینا مسدودش کرده. آیا این حرف دل شما نیست اگر مادرید که گنجی که من در قلبم داشتم و نتونستم به 1000 دلیل به تو بدم رو خودت به خودت ارزانی کن و اون گنج عشق بی قید و شرط. مادران با تمام فروبستگی هاشون که چیزهای مختلفی باعث شده نتونن این عشق بی قید و شرط رو که در قلبشون دارن عرضه کنن، همچنان سرچشمه های ناب این عشقند. اگر اونقدر کلمه وجود داشت، اگر اونقدر آگاهی وجود داشت که مادری بتونه گنجی رو که در قلبش داره به کودکش عرضه کنه، از عظمت این اتفاق سنگ روی سنگ در جهان بند نمی شد. از عظمت این عشق. ای کاش عشق را زبان سخن بود، 1000 کاکلی شاد در چشمان توست، 1000 قناری خاموش در گلوی من. عشق را ای کاش زبان سخن بود. لحظه درک قطره‌ای از این عشق بی قید و شرط لحظه شفای دختره و لحظه‌ای که دخترک میفهمه که خودش و فقط خودش میتونه این عشق بی قید و شرط رو در وجودش زنده کنه. این لحظه پایکوبی دختر با همه مادران تبارشه. این لحظه رستگاری تو و همه تبار توه. این لحظه تولد آینده است. آیا تو این سفر رو با همه سختی‌هاش پیش خواهی رفت؟ برگردیم به قصه پسرک. زیاد نمونده، خستتون کردم. پسرک 3 گل به دخترک هدیه میده و از پایین پنجره و باغ میبینه که دخترک گلها رو در گلدان‌های کاشته و هر روز ازشون مواظبت میکنه و رشدشون میده. همه چیزایی که گفتیم زمان میخواد. میدونید ایجاد اون رابطه ها، فهم اون کل این مسیری که اومدیم. برق چشمان دخترک در طی زمان آرام آرام داره بر میگرده و او با عشقی که شاید برای اولین بار داره نسبت به خودش حس میکنه و برای خودش هم این احساس تازگی داره، هر روز زیباتر میشه، هر روز بیشتر فرمان روای زندگی خودش میشه. اما چرخ روزگار همیشه به مراد دل ما نمیچرخه. از پشت دیوارهای قصر خبر میرسه که دشمنی به سرزمین اونها حمله کرده و جنگ آغاز شده. خصم تمام روستاها رو با آتش کشیده و مردمان بیگناه رو میکشه و غارت میکنه و در حال پیشرویه. پادشاه همه قواش رو، همه لشکرش رو جمع کرده اما در دفع این شر موفق نیست. پسرک قصه ما در حالی که دل بسته به شاه دخت میبینه نمیتونه دست روی دست بگذاره. تصمیم میگیره که کاری بکنه. اما چه خواهد شد؟ در قسمت بعدی قصه رو از همینجا پی میگیریم. براتون بهترین آرزوها.